صادق هدایت، مردی که در دنیای ادبیات ایران همچون یک سایه قدرتمند و مرموز باقی مانده است. زندگی شخصی او در کنار آثارش پر از پیچیدگی‌ها و رازهای نهفته است. در دل زندگی یکی از بزرگترین نویسندگان ایران، دو رابطه عاطفی برجسته و پیچیده وجود داشت که یکی آشکار و عیان شد و دیگری در حاله‌ای از ابهام و سکوت قرار گرفت. اما چه کسانی در پس زمینه این روابط پیچیده و معماگونه حضور داشتند؟ عشقای هدایت بیشتر از آنچه که در نگاه اول به نظر می رسند، رازهایی دارند که در لابلای سکوت و درونگراییش پنهان است.